نوری کجا میری؟ همیشه فکر میکردم تا زمان مرگم اینجا میمونم، ولی انگار الان روزیم از این خونه بریده شده. چی داری میگی؟ درست میگه شهرزاد، این تصمیم منه. بعداً توضیح میدم. خب فعلا که کاری براش اینجا نیست. ببینم همه وسایلتو جمع کردی؟ بله خانم، جمع کردم. باشه برو. اما چرا؟ الان میام پایین برات توضیح میدم. ای بابا شهرزاد، نمیدونم تو چرا منو باور نداری. برو اونور بذار رد شم. اینجا خونه منم هست مگه نه؟ خودت بهم این حقو دادی نه؟ پس بهم اعتماد کن. دیگه به این احتیاج نداریم. بذار بره، بعداً حرف میزنیم. برو. وایسا. هنا قبل از اینکه بگی اینجا خونه خودته، اول قبولش کن. تو حتی نمیدونی توی این خونه هر چیزی کجا گذاشته شده. شهرزاد این کار من نیست، کار خدمتکاراست. بعداً حرف نزنی؟ لازمه جلوی این منو دعوا کنی؟ تو چرا وایسادی؟ برو دیگه. تو جایی نمیری. برو تو آشپزخونه. وایسا. میخوای نمایش را بندازی؟ پس نمایش منو ببین. جاسوسی منو میکنی؟ باور کنید نه خانم. جاسوسی میکنی آره؟ نه خانم. ساکت. فقط ساکت باش. به فروغ خانومت زنگ میزنی و بدگویی منو میکنی آره؟ باور کنید همه نه. حرفامو به گوشش میرسونی. خبر دارم. نه اینجوری نیست. بس دیگه، دروغ نگو. واقعیتو بهش بگو. یالا. حرفی ندارم. مگه پشت سر من بدگویی نکردی؟ چقدر زن دروغگویی هستی. مسئله اینه، دلت میخواد توی این خونه مشکل پیش بیاد؟ هنا کافیه. گفتم برو تو آشپزخونه. به خاطر یه خدمتکار به من توهین میکنی؟ میفهمی داری چی کار میکنی؟ این یعنی این که تو نمیدونی توهین چیه هنا. انگار واقعا عقلتو از دست دادی. پس یه کاری کن، اینو نگه دار. من از این خونه میرم. نمیدونم توی این خونه نقشی هم دارم خودت یا خوب نه. میدونی که داری. من ندارم.